توی یکی از شهرستانای ایران شب عروسی خانواده دومات شاخدار پلو درست میکنن و میرن خونه عروس. فلسفه این کار یه مقدار مثبت 18 است، واسه همین از ظاهر داستان خودتون متوجه بشین. یکی دیگه از اسمای این غذا هم مرغ آشتی کنونه که خانوم خونه وقتی که با آقاییش قهر میکنه براش مرغ آشتی کنون درست میکنه. اینم فلسفه‌اش یه مقدار مثبت 18 است، ولی خب ظاهرش مشخصه دیگه. حالا برای اینکه بتونید با آقایی آشتی کنید برید که بهتون این مرغ شکمپر رو که بهش میگن شاخدار پلو یاد بدم. بریم برای آموزش مرغ آشتی کنون. برو بریم. قدیما خاله خانباجی‌ها به خانوم خونه میگفتن اگه آقایی باتون قهر کرد لباس خلبانیتون رو بپوشین و واسش شاخدار پلو درست کنین. اینجوریه که مرغ آشتی کنون غذای شب جمعه هاست و بله. پس برای آشتی کردن با یار باید به همه جا زعفرون، نمک و فلفل سیاه بمالین و بعد از ماساژ بذارین 2 ساعت بخوابه. بعد کره رو آب کنین، دور تا دور مرغ مزه‌دار شده‌تون رو توی کره سرخ کنین و همینجوری که دارین پوست تخم مرغ‌های آب پز شده‌تون رو میگیرین. برای حمایت از من این ویدیو رو هم لایک کنین و با کامنت هاتون بهم انرژی بدین. میدونین دیگه همه غذاهای محلی و سنتی ایران رو میتونین توی صفحه من بهنام رستمی ببینین و یاد بگیرین و از درست کردنشون لذت ببرین. حالا تخم مرغ ها رو بکنین تو شکم. بله، شکمش و پیازهای خلالی که طلایی شدن، مرغ سرخ شده رو بذارین روش تا با حرارت کم 1 ساعت بپزه. حالا سروش جالبه. مرغ درسته رو بذارین وسط مجمر، روش رو هم کامل با برنج بپوشونین، فقط لنگاش باید هوا باشه. روش هم گل سرخ، برنج زعفرونی، زرشک، خلال پسته و تا باشه از این آشتی کنونا. حالا میدونین پخت شاخدار پلو برای شب عروسی رسم کدوم شهره؟ و بهشت زیر دست آشپز هاست و بس نوش جانتون.